مرداس یک غیر ایرانی بود و ضحاک پسر مرداس بود. روزی اهریمن به ضحاک گفت که باید پدرش رو بکشه تا تاج و تخت رو به دست بیاره. ضحاک که جوان و نادان بود به نقشه اهریمن تن داد. اهریمن چاهی در مسیر پدرش حفر کرد و مرداس داخل چاه افتاد و کشته شد. بعد از مرگ پدر ضحاک به تخت شاهی رسید، غافل از اینکه خودش رو در دام اهریمن انداخته بود. بعد از اینکه ضحاک پادشاه شد، اهریمن خودش رو به شکل جوانی خردمند و سخنگو درآورد و پیش ضحاک رفت. اون به ضحاک وعده غذاهای شاهانه داد و روز به روز سفره‌ای رنگین‌تر و غذاهای لذیذتر فراهم می‌کرد. ضحاک که از غذاهای اهریمن خوشش اومده بود بهش گفت که هر آرزویی داره بگه. اهریمن خواست که 2 کتف شاه رو ببوسه و ضحاک این اجازه رو داد. بعد از بوسیدن کتف‌ها 2 مار سیاه بر دوش ضحاک رویید. پزشکا هرچی تلاش کردن نتونستن درمان کنن و اهریمن به شکل یک پزشک ماهر ظاهر شد. اون گفت تنها راه درمان کشتن 2 نفره و ساختن خورش از مغز سر اونها برای مارهاست. هدف اهریمن از این نقشه نابودی نسل انسانها بود. در همین زمان بود که جمشید پادشاه ایران به غرور افتاد. ضحاک این فرصت رو غنیمت شمرد و به ایران حمله کرد. بسیاری از ایرانی‌ها که دنبال پادشاه جدیدی بودند به ضحاک پیوستند و بیخبر از ستمگری‌هاش اون رو پادشاه خودشون کردند. ضحاک سپاهی بزرگ درست کرد و جمشید رو تعقیب کرد. جمشید برای مدت 100 سال به صورت پنهانی زندگی می‌کرد، اما نهایتاً در کنار دریای چین دستگیر شد. جمشید که حدود 700 سال زندگی کرده بود، سرانجام به دست ضحاک از بین رفت. جمشید 2 دختر داشت که توسط ضحاک اسیر شدند. ضحاک اونها رو به کاخ خودش برد. به دستور ضحاک هر روز 2 نفر رو به آشپزخونه می آوردن تا مغزشون طعمه مارها بشه. اما دختران جمشید همراه 2 نفر دیگه از تحمل این ظلم و ستم خسته شدند و هر روز یکی از اون 2 نفر رو آزاد می‌کردند و به جای مغز انسان خورش رو از مغز گوسفند تهیه می‌کردند. ضحاک سالها با ظلم حکومت کرد و مردم زیادی رو قربانی مارهاش کرد. ضحاک یک شب در خواب دید که فردی جوان و شجاع به نام فریدون با گرزی سنگین بر اون میتازه و اون رو به بند میکشه. ضحاک از خواب بیدار شد و از تعبیر خوابش ترسید. یکی از مشاوران گفت که فریدون روزی جای ضحاک رو خواهد گرفت. ضحاک دستور داد فریدون رو پیدا کنند. فریدون فرزند آبتین و فرانک از خانواده شریف بود که نژادشون به شاهان ایران میرسید. از اونجا که ضحاک از قدرتش ترسیده بود، آبتین رو به دست جلاد سپرد. فرانک مادر فریدون که از خطر ضحاک نگران بود، فریدون رو برداشت و به سوی کوه البرز فرار کرد. در اونجا فریدون رو به یک پارسا سپرد تا اون رو پرورش بده و از کینه ضحاک در امان بمونه. فریدون بعد از بزرگ شدن جوانی قدرتمند و دلاور شد، اما از هویت واقعی پدرش بیخبر بود. یه روز از مادرش خواست تا راز خانواده رو فاش کنه. فرانک بهش گفت که پدرش از نژاد کیانیانه و در برابر ظلم ضحاک کشته شده. اون توضیح داد که برای حفاظت از فریدون اون رو به یک نگهبان سپرده و از ترس ضحاک اونش رو ترک کرده. وقتی فریدون این حقیقت رو شنید، خشمگین شد و تصمیم گرفت که از ظلم ضحاک انتقام بگیره. اما مادرش اون رو نصیحت کرد که اول باید برای نبرد آماده بشه. ضحاک از ترس فریدون همیشه نگران بود و یه روز دستور داد تا دربار رو آماده کنن و خودش بر تخت نشست. اون از موبدا خواست تا شهادت بدن
که ضحاک پادشاهی دادگر و نیکوکاره. همه بزرگا به خاطر ترس از ضحاک به درستی پادشاهی اون شهادت دادند، اما در این میان کاوه آهنگر وارد شد و با فریاد بر ستمگری ضحاک اعتراض کرد. اون از ظلم ضحاک به فرزندانش سخن گفت و از کشته شدن 18 فرزندش توسط ضحاک انتقاد کرد. کاوه خواستار عدالت شد و تهدید کرد که دیگه تحمل این ظلم رو نداره. ضحاک که از این اعتراض شوکه شده بود، در نهایت دستور داد تا آخرین فرزند کاوه رو آزاد کنند و به اون برگردونن. بعد از کاوه خواست تا شهادت بده که ضحاک پادشاهی بخشنده و مهربان هست. کاوه بعد از دیدن نامه ضحاک که خودش رو پادشاهی دادگر معرفی کرده بود، با خشم از بزرگان انتقاد کرد و اونها رو به خاطر پذیرش دروغ‌های ضحاک سرزنش کرد. بعد با چرمی که بر سر نیزه کرده بود، مردم رو به شورش علیه ضحاک فراخواند. مردم به کاوه پیوستند و به سمت فریدون رفتند. فریدون درفش کاویانی رو به فال نیک گرفت و آماده جنگ شد و به مادرش فرانک گفت زمان انتقام فرا رسیده. فرانک اون رو به خدا سپرد و فریدون به میدان جنگ رفت. فریدون قبل از نبرد با ضحاک بهترین آهنگرا رو برای ساختن گرزی ویژه جمع کرد. بعد از ساختن گرزی با سر گاومیش، فریدون به همراه سپاهی از ایرانیا به سمت کاخ ضحاک حرکت کرد. در طول راه جوانی زیبا و پریچهر بهش ظاهر شد و راه‌های شکست طلسم‌های ضحاک رو به فریدون یاد داد. فریدون شادمان شد و وقتی به اروند رود رسید، با سربازانش از این رود عبور کرد و به سمت امپراتوری ضحاک حرکت کردند. فریدون به کاخ ضحاک رسید و با گرز وارد اون کاخ شد. نگهبانای ضحاک رو شکست داد و پیش رفت تا به تخت ضحاک رسید. فریدون بر تخت نشست و سپاه خودش رو در کاخ ضحاک مستقر کرد. بعد به شبستان ضحاک وارد شد و دختران جمشید که اسیر ضحاک بودن رو آزاد کرد. ضحاک از بازگشت فریدون شگفت زده شد و با سپاه به شهر حمله کرد. اما مردم از فریدون حمایت کردند و در یک جنگ بزرگ ضحاک شکست خورد. فریدون و ضحاک با هم نبرد کردند و فریدون ضربه‌ای سنگین به ضحاک وارد کرد، ولی پیک ایزدی فریدون رو از کشتن ضحاک باز داشت و دستور داد که ضحاک رو در کوه دماوند زندانی کنه. فریدون بعد از شکست ضحاک اون رو به بند کشید و در غاری در کوه دماوند زندانی کرد. فریدون مردم رو جمع کرد و از یزدان سپاسگزاری کرد که اون رو برای پایان دادن به ظلم ضحاک انتخاب کرده. بعد از مردم خواست تا سلاح‌ها رو کنار بگذارند و به آرامش و آسایش برگردند. فریدون به تخت نشست و دوران جدیدی از عدل و انصاف در امپراتوری ایران آغاز شد.